این منم. هر وقت تنها بودم به این فکر میکردم اگه خودم تعمیرکار نبودم چطوری میتونستم با این همه هزینه یه ماشین سالم سوار میشدم؟ چطور میتونستم وقتی میخواستم با خانوادم برم مسافرت دلهوره نداشته باشم؟ نکنه ماشینم تو راه بذارم؟ یه فکری کردم، بیام به جای تعویض تعمیر کنم. قطعاتی هم که باید تعویض بشه خودم مستقیم از تولید کننده با تیراژ خیلی بالا بخرم که بتونم هزینه ها رو بیارم پایین. تازه یه سری قطعاتم خودم وارد کنم. این پروسه چندین سال طول کشید و الان این تعمیرگاه منه. تعمیرگاهی که میتونی فارغ از این که بخوای به هزینه‌های میلیونی تعویض قطعات فکر کنی، مطمئنی که با کمترین هزینه ماشین تعمیر میشه. نمیخوام بگم پستو سیو کن تا گممون نکنی، میخوام بگم اگه سیو نکنی ضرر میکنی.